این یک بازی نیست، بلکه فکری است که هدفم از آن را به شما خواهم گفت. آیا ممکن است که این استوانه را بدون فرو ریختن این مرکب‌ها برداشت؟ چنین چیزی هرگز امکان ندارد. این استوانه را توحید تصور کن و این معکب‌ها را بقیه ارکان اسلام تصور کن، بزرگترین آنها نماز، زکات، روزه، حج و بقیه عبادات. هیچ یک از این عبادت‌ها مطلقاً به تو نفعی نخواهد رسانید زمانی که توحید را از دست بدی و شرک به الله بیاری و ما به سراغ تمام اعمالشان میرویم، پس آن را غبار پراکنده قرار میدهیم. اگر توحید را از دست بدهی، اعمالت همانند غباری پراکنده در هوا می شود.